سلام به دوستای عزیزم، امیدوارم هر کجا که هستید مثل همیشه خوب و خوش و سلامت باشید. عزیزان دوستان، اومدیم امروز براتون یک ویدیوی زیبا و جذاب رو تهیه بکنیم از بازار 15 خرداد تهران یا همون بازار اصلی تهران. این خیابون 15 خرداد یکی از جاهای خیلی شلوغ تهران هستش. بریم به اتفاق این ویدیوی زیبا رو با هم ببینیم. امیدوارم از این ویدیو خوشتون بیاد. خانم برو سر رو چوبی هر جا خانم جانم
اصلا کلاه مشکی هر دو تا چه
بریم. وقتای زمستانی به قیمت هم دفعه نگوندی سایزبندی فرمودیم مایده بود فایسته بود یا لیک بدم حراجی صندلی بیار با نشست خلاص هاشو Neresi kapçan Arraca? Sample time, sample.